کمیته اجرایی حزب حاکم خلقی تاجیکستان در شهر خوجند روز 8 ایول سال 2023 در صحیفه‌اش در فیسبوک خبر داد که در انتخابات میان دوره وکیل مجلس نمایندگان مجلس پایانی پارلمان تاجیکستان در حوزه رقم 13 شهر خوجند به جای وکیل خارج شده نامزد این حزب مفسومه موینی پیروز آمده کرسی وکیل پارلمان را از این حوزه به دست آورده است. آوازدهی در این حوزه روز 16 ایول دایر شده است. کمیته شهری حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان گفت نامزد پیشبرنموده کمیژرویه شهری از هر جهت لایق این نام و منصب عالی، صاحب معرفت و بلند اختصاص، زباندان و سخندان، آبرومند و صاحب خصلت‌های بلند انسانی و در بین مردم نمونه عبرت می باشد. نامزد پیشبری نموده کمیژرویه شهری حزب به 63% رای انتخاب کنندگان صاحب شده وکیل مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان انتخاب گردید. معلوم نیست که آیا در برابر مفسومه مومنی نامزدهای دیگر از دیگر حزبان نیز نامنوی شده بودند یا نه. قرار معلوم از 63 کرسی مجلس نمایندگان بیش از 50 کرسیش در دست نمایندگان حزب حاکم و چند کرسی باقی ماندهش در دست وکیلان، چند حزب دیگری نیز طرفدار حکومت قرار داشته. یگان حزب مخالف در پارلمان تاجیکستان یگان نماینده ندارد. مخالفی مقامات را به آن ابدار میکنند که بجز از نامزدهای حزبی حاکم و حزب‌های طرفدار حکومت که اساساً به خاطر دموکراسی جلوه دادن انتخابات تنها برای نمود ثبت نام می‌شوند، نامزدهای دیگر را به معرکه‌های انتخاباتی راه نمی‌دهند.